سلام به یه ولاگ دیگه خوش اومدین. امروز من یه برنامه ریختم که واقعا نمیدونم چرا این کاری کردم، یعنی تحت تاثیر هیچ کس و هیچ چیز قرار نگرفتم و صرفا اینجوری بودم که من تا حالا سوار اسب در زندگیم نشدم و نمیدونم چرا اسب سواری نرفتم. بعد فکر میکردم که خیلی پروسه سخت و مثلا عجیب غریبی داره و همینجوری مثل گلفم تو مغزم همچین چیزیه، فکر میکنم فقط یه سری آدمای خاص میتونن برن. بعد همینجوری سرچ کردم و دیدم نه، اسب سواری میشه خیلی راحت رفت و اصلا خیلی هم گرون نیست و صرفا به علاقه داشته باشید. خلاصه یه سرچی کردم و اینا و متوجه شدم که به یه سری وسایل نیاز دارم. وسایل مورد نظر تهیه شده و اینجوری نبودش که مثلا انتخابی باشه، مجبور بودی که بگیری وگرنه نمیذاشن که اصلا شرکت کنی تو کلاس. دلیلش هم به خاطر سیفتیه و امنیتته. باید حتما یه بوتی میداشتی که پاشنه داشته باشه زیرش. من نمیدونستم چون تو بغل جاپای از بغل شکمش قرار میگیره و اگه نداشته باشه اینو پرت میشی پایین. در نتیجه من اینو گرفتم. یه دونه هلمتشو میخواست ولی یه ذره واقعا نگرانم به خاطر اینکه کلی بهم چیز دادن، از این فرما دادم که پر کنن اگه مردم خطر مرگ داره فلان و اینا. کلا مثلا چیزی نیستش که من خیلی مثلا اینجوری مثلا اسکی اینجوری بودم که خیلی دلم می‌خواست امتحان کنم، ولی از سواری رو مثلا یهو به فکرم رسید که مثلا میتونم تست کنم. اینجوری نیستم که وای در حال مردن باشم واسه امتحان کردن این کار. مثلا این ترسش یه ذره بیشتر منو گرفت الان. یه دونم شلوارش و بالا تنشو نگرفتم چون میتونستی فقط چیز تنگ عادی بپوشی. دیدم جوراب واسه بوته چون جوراب اون بلندی نداشتم. برم لباسا رو بپوشم چون که ساعت 3 شروع میشه کلاسم و من فکر کنم نیم ساعته گرفتم کلاسو با یه معلم خصوصی که اصلا بهت یاد بده چجوری از سوار اسب بشی و فلان و اینا. حالا امیدوارم که اسب رم نکنه، وحشی نشه و لگدم نزنه، چون من قبلا که میرفتم میدویدم توی لباسون و مثلا اینجور جاها یه سری آدم با اسباشون میومدن اسب سواری میکردن. بعد ما که از بغل اینا میدویدیم رم میکردن، قاطی میکردن این اسبا. بعد یه بار دیدم مثلا صاحبشو پرت کرد پایین. سر همین مثلا یه سری چیزای اینجوری دیدم، یه ذره خاطرات بد دارم از اسبا که خودم مثلا نیافتادم پایین. یه ذره چیزام دیگه اینجوریام که حالا وحشی نشه. برم اینا رو بپوشم و بیام. من آماده شدم و زیرش یه دونه لباس ساده مشکی پوشیدم که ذره تنگ باشه، شاید همه لباساتون تنگ باشه. اینم گفتم اگه سردم شد که الان دارم میپزم واقعا، از این روزاست که جوش میاری از گرما. بعد اینم که شلوار خیلی جنسش باحاله، کشه ولی خیلی تنگه. بعد همین دیگه من الان حاضرم و وسایلمو جمع کردم و بزنیم که بریم. اینم راستی من اندازه کردم، خیلی باحاله، از پشتش تنگ و گشاد میشه. بعد اینجوری میره تو سرت، خیلی سایزش خوب و راحته. خیلی بامزه شدم، انگار مثلا از وسط فیلمه. لباسم عادت ندارم. اینو با خودم میبرم. بقیه چیزا رو ولی دیگه تنم کردم. یه چیزی هم روی این بپوشم. اینم برمیدارم. میدونم خیلی پوشیدم ولی واقعا بیرون انقدر سرد شده این یه هفته اصلا فکر کنم هوا مثلا همش تو 2-3 درجه بوده. Let's go. Hello. انقدر راهش دوره که ما الان تقریبا 20 دقیقه از توی ماشین نشستیم و هنوز 20 دقیقه دیگه مسیر داریم. من تا حالا فکر کنم اصلا این منطقه کلا نرفتم. پایین ریچمونده. از فرودگاه هم حتی دورتر. ما رسیدیم. من هم میگم ما، دلیلش اینه که من خالمو اسیر کردم. داره ازم فیلم میگیره. ولی رسیدیم اینجا ببینیم چجوریه. اینجا اصلا کلا محیطش و فضاش فرق داره، همش مزرعه است. خیلی بامزه است. هواش هم یه ذره بوی اسب و تمیز خیلی زیاد با هم قاطی. خیلی چقدر باحال بود توش. من اصلا فکر نمی‌کردم اینقدر گنده باشه. اسب دیدی چه ابهتی داشت، خیلی بزرگ بود. وای
همه چقدر گرفتم. همه چقدر خوبه ولی من حاضر بشم تو مربی میاد. خب شروع کلاس اینطوری بود که دستتو بعد میگرفتی جلو دماغ این اسب و حسابی بوت میکرد. بعد تازه میتونستی نازش بکنی. بعد که حسابی نازشو خریدی تازه اجازه داشتی که بری زینشو درست کنی که اندازه قدت بشه. راستشو بخوای من اصلا نمیدونستم که انقدر اسب داستان داره قبل از اینکه مثلا سوارش بشی. یعنی بعد همه اینا رو بلد باشی که خودت تنظیم کنی. اولین چیزش این بندی بود که پات بهش آویزون میشه و باید اندازه نوک انگشتت تا سرشونت باشه. خودش برا من یه ور رو تنظیم کرد. بعد گفتش که بعد اون ور رو خودت کامل انجام بدی و بهم یادآوری کرد که اصلا نباید از پشت اسب رد بشی هیچ وقت، به خاطر اینکه میتونه خیلی بد لگد بزنه و لگدش هم کشنده است. برا من ترسناک ترین قسمتش سوار شدن بود، به خاطر اینکه اولا خیلی گنده بود و واقعا اباحت داشتین که بدونی یه چیزی زنده است و باید باهاش یه جوری ارتباط برقرار کنی. نکتهش چی بود حالا؟ بهم گفتش که نباید وقتی که میخوای سوار چی این قلاب پاتو به سمت زمین فشار بدی، بلکه باید زانو و ساق پاتو به سمت شکم اسب فشار بدی، وگرنه این زینه اینجوری سر میخوره میاد پایین و گفتش سر خوردنش مهم نیست، کمر اسب آسیب میبینه. بعدم داشت میگفت زیادی بهش فکر نکن، سعی کن که مثلا تو لحظه انجامش بدی. دقیقاً لحظه‌ای که عزممو جزم کردم این اسب رد شد و شما نتونستین ببینین که من چقدر قشنگ و با آرامش نشستم. بعد از اینکه سوار میشیم پنجه پات باید رو به بالا باشه، پاشنتو رو به زمین هل بدی. حالا اسب از کجا میفهمه که کی باید حرکت کنه؟ تو باید دو قلو و داخل ساق پاتو حسابی فشار بدی به پهلوش و بعد آروم خودش راه میافته. حالا این اسب چون منو نمیشناخت هی مثلا راه میافتاد وای میساد. بعد خانم گفتش که عادیه، بعد یه ذره مثلا باهات اخت بشه تا بالاخره به حرفت گوش بده. برای اینکه سرعتش هم بیشتر بشه دوباره بعد بیشتر پاتو فشار میدادی به بغلش و اینی که میگم واقعا باید محکم فشار میدادی وگرنه اصلا نمیرفت. اون دو تا بندی هم که دور گردنشه برای اینه که هر موقع بکشیش عقب کامل وای میسه و جالب اینجاست که حتما باید صبر کنی که کامل وایسه بعد ول کنی بنده رو وگرنه بد عادت میشه. این بود تقریبا همه چیزای اولیه‌اش. بعد دیگه بهم گفتش که دور بزنیم دور همین سالونه که یه ذره من راحت بشم با حس نشستن رو اسب و حرکتش و اینا، چون که وقتی یه ذره با سرعت بیشتر حرکت میکنه آدم مثلا عادت نداره و هی حس میکنه که شاید از جلو مثلا میخوای پرچی پایین. اینجا ازش پرسیدم که چرا باید این تنابی که تو دستمه رو فقط با 3 تا انگشت بگیرم و انگشت کوچیکت همینجوری بیرون میموند. بعد گفتش که من فکر میکنم که این به خاطر آداب و رسوم اینه و بیشتر به خاطر ناز و اداست که مثلا اینو میگم با 3 تا انگشت بگیری، چون مثلا یه فاز سلطنتی طور داشته. راستشو بخوای من اصلا فکر نمیکردم تو نیم ساعت این آدم انقدر به من چیز یاد بده. خیلی خیلی مربی خوش فاز و باحالی بود. سری مانع چید و بعد گفتش که از تو این مانا حالا سعی کنیم که مثلا راست و چپ و بتونی که مثلا هدایتش کنی وسطش وای نسه یا مثلا یه جای دیگه نره که تو نمیخوای. برای راست و چپ رفتنم باید هر سمتی که می‌خواستی دستتو به اون سمت باز می‌کردی و می‌کشیدی ولی پای مخالفتو به شکمش فشار میدادی. الان مثلا من اینجا که میخوام برم سمت چپ دست چپمو باز کردم ولی پای راستمو دارم فشار میدم.
زیاد معلوم نیست که چی رو داره بهم یاد میده، ولی در اصل یورتمه رفتنه. خودش یه کاری میکرد که یورتمه بره و بهم میگفتش که باید سعی کنی شکمتو پاهاتو کامل سفت بکنی و نذاری که هی به اسب ضربه بزنی، تو هم باید باهاش بالا پایین بشی. بعد از یورتمه رفتن بازم بهم چیزی یاد داد و اون وایسادن بود. همزمان وقتی داره حرکت میکنه و راه میره، تو باید سعی میکردی که پاتو دوباره به پهلوش فشار میدادی و این سری وای میسادی بدون اینکه به سمت جلو یا عقب بری. من که تو حالت ثابتش هم سختم بود وایسم، به خاطر اینکه اصلا تعادلش خیلی سخت بود، چه برسه به وقتی که داشت راه میرفت. جلسمون تموم شد و برای پایین اومدن دیگه از اون پله استفاده نمی‌کردم و بعد میپریدی پایین. آقا من همش نگران بودم که پام موقع اومدن پایین بخوره به باسنش و این منو کلا پرت کنه پایین. بعد هی بهم میگفت که زانو تو خم بکن و سعی کن خودتو پوش کنی به سمت بالا با باسنت. من ترسیدم اسلو موشه. فقط تمرکزم این بود که پام به باسنش نخوره. آخرش هم بهم یاد داد که چجوری جاپاشو برگردونم سر جاش. دلیلش هم این بود که این اگه آویزون باشه همون پایین، اسب اندازه‌شو نمیتونه تشخیص بده و فقط بدن خودشو میشناسه، به خاطر همین این گیر میکنه به این ور اون ور و میتونه بهش آسیب بزنه. یه چیز خنده‌دار بگم که اجازه نداشتی بدوی و من طبق عادت یه لحظه اومدم اینجا بدوم تا برسم زودتر، بعد یهو یادم اومد که رم میکنن، واسه همینم من قبلا که میرفتم میدویدم اسبا وحشی میشدن. خیلی باحال بود. باید امتحانش کنیم، همه آدم باید امتحانش کنن. خیلی حس عجیب بود. بعد انقدر آروم بود، مثلا فشاری که لازم داشت واسه راه رفتن مثلا اینجوری بود و مثلا انقدر دستش تکون میدادی وای میستاد. خیلی آموزش دیدن اینا، واسه همین مثلا با کوچکترین چیزی وای میسته راه میرسون، دستتو یه ذره اینجوری میکنی میره دست راست. خیلی باحال. مثلا فکر نمی‌کردم ورزش کردم میتونه انقدر با طبیعت یکی بشه، میدونی؟ یعنی تنها احتمالی که نمیدادم این بود که خوشم بیاد از این کار. خیلی باحال بود. این اصلا شبیه هیچ تجربه دیگه در زندگیم نبود و انقدر که با مثلا اینکه با یه حیوانی این کار انجام بدی، حس کانکت به حس وصل بودن به یه موجود زنده‌ای بهم داد. خیلی قشنگه. من اومدم این سفالی که آگست اومده بودم اینجا کلاس سفالگری رو بگیرم ازشون. یه ایمیل زدم بهم گفتن نمیخوای بیا این سفال آگست تو بگیری، علامت سوال آگست هم بولد کرده بود. خیلی بامزه شده. پشتش هم اسم و تاریخ داره، آگست. اینم مال بهاره که با هم اومدیم.
های من امروز فکر میکردم صبح برف میاد، بعد با خودم گفتم که امروز چون برف میاد میرم میدوام تو برف واسه خودم قهوه درست کنم فلان و اینا. من گفتم درسته که برف نمیاد ولی من پیرنمو اجرا میکنم و تصمیم گرفتم همون کاری که میخواستم بکنم انجام بدم. کیلومتر الان دویدم، نمیدونم چرا میخوام مدام، ولی فقط میدونم که الان حسش اینه که بیشتر برم. واسه همین برنگشتم، گفتم بذار یه ذره طولانی بودم امروز. این درخته رو دیدم و واقعا حس کردم نیاز دارم به بغلش. بعد گفتم بذار وایسم یه بغل محکم و گنده بکنم، سهم بغل امروزم رو بگیرم. نگاش کن، معلومه که چقدر گنده است. الان دیدم که هیچی معلوم نبوده. انرژی 10/10. قبلا مثلا میخواستم همچین کاری کنم، حواسم بود حالا کسی رد میشه مثلا نگام نکنه یا کسی نیاد. الان اینجوری هم که بابا این اصلا عادی ترین چیز دنیاست، طبیعی ترین کاری که ما دلمون بخواد بکنیم یه درختی رو بغل کنیم مثلا ماچش کنیم. میدونی اینجوری هم که بابا این زندگیه. انقدر مثلا زندگی شهری و کارهای دیگه جایگزین شده که یکی رو ببینیم اینطوری فکر کنیم ویرده یا عجیبه یا نباید بکنیم یا مثلا خجالت میکشیم، حتی اگه حواسمون بشه شاید بهش فکر بکنیم. مثلا من مطمئنم خیلی دیگه هم حواسشون میشه مثلا چمن میبینن غلط بزنن یا قل بخورن بود دوان این ور اونور، ولی روشون نمیشه. واقعا آدم باید یادش بیاد که بابا اینه زندگی کردن، چرا میذاریم مثلا زندگی آدم بزرگونه و شهری و اینا جایگزینش بشه. اونو که داریم بذاریم اینم داشته باشیم. میدونیم قول میدم زود بیام به دوباره سر بزنم. فعلا داره سردم میشه راستش. اباحت واقعا. اینقدر مونده تمام شد. بهترین حس دنیا لحظه که میرسی خونه و کفش 2 تا در میاری. مسابم چی مسابی؟ مهر و محبت مسابم. برای کی؟ برای لیلی و مجنون. اسم رو مجبورم سانسور کنم نگم کی به کیه. خب کسی که نمیفهمه کیه بالاخره اسم فقط برای خودم همسر هرشنگم. مسابم و مسابم. چی مسابی؟ مهر و محبت مسابم. مهر و محبت مسابم. برای کی؟ برای اشرف خانم. آقا جلا. آقا جلا. مسابم. چی مسابی؟ مهر و محبت مسابم. برای کی؟ برای زری خانم و آقا مجید. مسابم. چی مسابی؟ مهر و محبت مسابم. برای کی؟ برای فخری خانم و آقا رضا.
چی نصابی؟ نه محبت میسازم. برای کی؟ سنگ. یعنی یه نونی پختم محشر بوش. وای واو، یه دونشو من باز کردم نپخته بود راستش، ولی الان دیگه فکرم پخته. پختیده اون یکی دیگه اون دیگه داره به لول جدید میرسه. میتونستی بچه ها ناراحت شدن تو ویدیو قبل برشون نخونده بودم، گفتن صدا حیفه. خدا جدی میگن. یا آهنگ بگو بابا، این آهنگی که دیروز داشتی میخونی چی بودی؟ دقیقه بگو اولش. اینا بچه آهنگه بابامه. یه دونه برگشتی هم نمیاد، فقط همینه یادم. یهو چیز زد به سرم، انقدر آشپزی کردم. هم بیگل درست کردم، چیز کیک، قبلش بستنی درست کرده بودم. خلاصه یه چند ساعتی تو آشپزخونه بودم. بعد قبلش هم که با بابام 2 ساعت رفتیم خرید همین وسایل آشپزی. دیگه الان خیلی کمرم قشنگ خسته شده. گفتم اتاقمو تمیز کنم، تلاش کنم که شب زود بخوابم. من کلا یه عادتی که دارم، باید شب اتاقم تمیز باشه وقتی میخوابم، وگرنه خوابم نمیبره. حالا خنده دارش اینه که من قبلا انقدر بچه کثیفی بودم، این مثلا واسه دوران 14-15 سالگی، آره تا اون موقع کثیف بودم. کثیف نه، چرکا به هم ریخته بودم، شلخته بودم. بعد دیگه بعد از یه تایمی کلا عوض شد سیستمم. مامانم هم مجبورم کرد، یعنی چون من مامانم اصلا به تمیز کردن اتاقم کمکم نمی‌کرد توش و عقیده داشت که خودت باید تمیز کنی. گفت من کمکت می‌کنم، هر چی وسیله نمی‌خوای بریزید دور. از این آدمایی بودم که هی آشغال جمع می‌کنم، مثلا هر چی می‌دیدم ریز و درشت جمع می‌کردم. این خاطر از دلم نمی‌اومد چیزی رو بریزم دور. من یه سری روتینای شبم واسه اینکه یادم میرفت گذاشتم بغل همین تختم و واقعا اصلا دیگه امکان نداره یادم بره. اصلا دوستش دارم. یکیش همین نختندونه، خیلی چیز ساده یا ولی خب خیلی هم نمیکشم. میذارمش این بغل تختم و دیگه بمیرم هم میکشم. قطره اش مصنوعی چشمم، چون چشمم خیلی خوش میشه شبا قبل خواب مخصوصا بهتره، آدم قشنگ چششو میبنده استراحت میکنه. و لیپ بالم که قشنگ شب تا صبح آدم میزنه، لبش صبح خوشگل و اینجوری پلامپ میشه. و یک بطری آب پر. و خیلی این بده به خاطر اینکه من هی آب میخورم، هی میرم دستشویی، بعد دوباره از دستشویی که برمیگردم تشنمه، دوباره آب میخورم، دوباره میرم دستشویی. چرخه باطلیه.
برنامه فردا رو نوشتم که از این حالت بیحالی اول صبح که نمیدونم چی کار کنم و از کجا شروع کنم در بیام، بذاره فکرم مرتب باشه. نمیدونم چرا مدلم اینجوریه. میبینین الان مثلا این 2 روز رو نوشتم، بعد یه هفته برنامه رو نمی نویسم کلا، و دوباره 20 روز می نویسم، دوباره 2 هفته نمی نویسم. این خیلی بدنده، یعنی دلم میخواد روزانه باشه. حتی اگه مثلا میخوام هیچ کار نکنم بنویسم که آقا فردا هیچ کار نکن. مرسی. اینم الان میذارم پایین زیر تختم که صبح اولین چیزی که بلند شدم چشم دید این باشه. دیروز داشتم یه سری از ژورنال‌های قدیمیمو میخوندم، نوشته بودم که هر موقع مثلا فقط برنامه ریزی میکنم جواب نمیده و نمیتونم تو دو لیست رو تیک بزنم، ولی وقتی همزمان باش ژورنالم مینویسم توی اون روز خیلی کارام راحت تر انجام میدم و برام دیگه بار اضافه نداره، بار احساسی و فکر کردن نداره. و به نظر من این اصلا یه کلیکی خورد تو مغز من که اوه من اینجوری خیلی برام راحت بود. و آره شاید مثلا ژورنال نوشتن وقت بیشتری ببره، مثلا یه روبم اون وقت ببره، ولی اصلا انگار که دیگه بار فکری و روانی کاراتو از رو دوشت میگیره و استرسشو کم میکنه. حالا یه بار امتحان کنین همزمان این دوتا رو بذارین بغل هم ببینین چه نتیجه‌ای میده. یادم رفته بود خودمم، حالا امروز دوباره سعی کردم که جفتشو با هم انجام بدم و جواب داد. واقعا الان ساعت 11 میخوام تلاش کنم که همین الانو بخوابم و صبح میبینمتون. برفی که قرار بود دیروز بیاد امروز اومد بالاخره. پفک که مورد علاقتون. برم دوش بگیرم، کلم خوش کنم، بزنیم بیرون. تیپ برفی زدم، دست سخور رو میخوام بگیرم بریم خواسان و هات چاکلت بخوریم. نگفتم به سخر کجا داریم میریم، ولی مطمئنم خوشحال میشه. آخه یه جایی که دوست داری. دیگه داریم پیاده میریم به خاطر اینکه اتوبوس رو زده بود 1 ساعت دیگه دیلی داره. عجیبه. بعد نمیشه اول آنتو الان میام در 58 آره زده با آنتایم بعد یه زد 1 ساعت دیلی. بعد کلی آدم توی سر اتوبوس بود. حالا ما رامون نزدیک بود. حالا تازه ما تو اتوبوس اونور خیابون رفتیم. آره بعد اتوبوس اونور خیابون رفت یا کشیدیم وای با اونم میتونستیم بریم. بعد اینجا اصلا ونکوور آمادگی برف نداره، یعنی واقعا برف میاد یه ذره کاروبارا تعطیل میشه. حالا امروز که یه شنبه است یعنی خودش تعطیلیه. یعنی هر منتظر بودن که روز کاری بیاد که تعطیل بشه. شاید فردا تعطیل شن. چرا ولی آدم کمتر از انتظارم بیرونه نه؟ حس کنم تو تهران برفیات یه نفرم تو خونه نمیمونه، همه میان بیرون. اینجا اصلا کسی زیاد نیومده بیرون. روزایی که آفتابیه واقعا کل شهر میان بیرون، یعنی اصلا هر جا میری شلوغه، ولی امروز اونطوری نیست. عکس کروسا رو دیدی یا ندیدی؟ فهمیدی؟ نفهمیدی؟ انگسه. چون انگس دوست داری فقط سرچ کردم دیدم فقط پارک رویال اینجا هم داره. میدونست اینجا داره؟ من نمیدونستم. اینطوری بزنم. این همش کف بود.
وای از همیشه تازه تر امروز. نظرم قهوه خیلی زیادت اومده. بزن مخصوصا یاد گرفتی. ما از کافه زدیم بیرون، الان هم آفتاب در اومده. وایسادیم مستقیم بود. آره به صفحه گفتم وایسیم اینجوری جلو آفتاب بگیریم. رفت داریم قدم میزنیم دوباره برگردیم به سمت خونه. لباس صفحه خیلی خوبه. سردش بود. پرسنا رو تو خدا قیافه و لباس و اینا زیر سازی من چرا باید دستگاه چاپ چاپ نمی کنیم؟ یادم چون با بشورم بعدش این که بعد چشت میسوزه. حتیم چشم بشوره. ما خمیر پیتزا گرفتیم بخاطر اینکه صفحه از بغل هر پیتزا فروشی که رد می‌شدیم گفت برم یه اسلایس بگیرم بعد دیگه گفتم بیا بریم نون بخریم. من دیشب وسایل پیتزا خریدم. واقعیت من اینه که برعکسه. بچه‌ها همیشه میگن بریم خونه درست کنیم. گفتم بیا نه بریم دخترم خونه برات درست کنم. حالا خلاص دست دخترمو گرفتم. نون پیتزاشم گرفتم. به نظر میاد نون پیتزای خوشمزه است. با سیر چیکار کنم؟ نون پیتزا رو اول من دارم دالت دست من چشم سوخت. نمی‌خوای ماما مرتب کنی جلو آی چقدر بدی تو؟ موهامو لاغل دست بکش. به خدا منم همونقدر داغونم. نه خیر. میخوام چیز کنم سس پستو واسه پیتزا درست کنم چون گوشت و اینا هیچی نداریم که بذاریم روش مثلا سوسیس کالباس. واسه همین هیچ وقت هم نمیذاریم. همین ریحون و پنیر و زیتون و اینا میذاریم. همیشه سبزیجات میذاریم. خیلی سیر فلفلی براش هم کنم. میخوام. برای خیلی پستو تند و میخوام. فلفلی کنم نتونی بخوری. یه دونه عدد سیر برای سس پستو هم میخوام. یه دونه سیر برای سس پستو. خوبه؟ برای همین بس. یه سر پنیر و نون. Hello, Lane. What are you doing here? This is Kim. Hi. I was just out. واو یعنی یه چیزکیک درست کردم. انگشتاتون رو باش بخورین. چیزکیک پروتئینیه بدون قند بدون چربیه بدون بوسه بدون کره بدون بیسکویت ورژن نیکی واقعا
یعنی بگو واو. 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 من گفتم دوباره بگو واو. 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 خانم کارچنگو بیارم خدمتتون. ما قهوه عصرونمون رو داریم درست می‌کنیم. البته ما معمولا البته ما معمولا عصر قهوه نمیخوریم، ولی دیگه امروز به مامانم گفتم مامان آخه امروز روز خاصی بود. today is the day. از صبح واقعا معلومه زیباییش. نه اصلا معلوم نبود. تو هم هستی. آخ تخدیریات زیاد شد. اشتباه میزنم. چرا؟ روز برفی خوشگلم تموم شد. منم دیگه دارم از خواب میمیرم. ساعت الان 11:30 شبه. خوشحالم که خوابم میاد. تازه چند بارم یه خوابم برده. نمیدونم چون خیلی پیاده روی کردیم زیر برف من خسته شدم، چون کار دیگه نکردم، فقط خیلی زیاد پیاده روی کردیم با سخاب. آره دیگه خلاصه ولاگو همینجا تموم میکنم و زود با اتفاق هیجان انگیز و قشنگ و پر از تجربه های قشنگ میبینمتون. دوستتون دارم. خداحافظ.